به خاطر دیلیت کردن پست ما اینجا به بخش پست میاییم. اینجا آل پست، در بخش آل پستس و اینجا ترش هستن. ما اگر بخوایم اینمی تاپیک نیم که هسته یک پست کاملا خالی شاید باشه، میره اگر بخوایم دیلیت کنیم اینجا ترش کلیک میکنم و اتوماتیک چی میشه؟ دیلیت میشه. بعد از کلیک کردن، البته اتومات که نمیشه، ما کلیک میکنیم باز دیلیت میشه بدون از اینکه از ما پرسان کنه که آیا تو مطمئن هستی که را دیلیت کنی. یا بعضی اوقات وقتی که داخل کامپیوتر یک فایل را دیلیت میکنیم وقت پرسان میکنه، اما اینجا ای پرسان نمیکنه. چرا پرسان نمیکنه؟ چون که اگر شما پشیمان باشید میتونید دمو فولدر تب بخش ترش برین و از اینجا را ریستور کنین. اینجا میایه این مثل ریسایکل بین است بخش ترش هسته. و اگر شما میخواین به شکل به طور همیشگی از این پست خلاص شوین، اینجا دارید پرمننتلی را کلیک میکنید و برای همیشه این پست دیلیت میشه. اینجا پس میایم داخل پابلشد. اینجا پست های ما که باش پابلش شده نشان میده. تا اینجا آل کسته پست هایی که هم در درافت ذخیره شده و هم پابلش شده و هم یعنی کار سر پست ما، مقاله ما جریان داره، تمام از این رو اینجا نشان میدهد. و اگر شما میخواهید چندین پست را یک جای اگر دیلیت کنید اینجا انتخاب میکنید هر دو پست را. اینجا بخش bulk actions هست، اینجا move the trash. وقتی که این را انتخاب میکنید اینجا اپلای میکنید. هر دو پست ما چی شد؟ و ترش یا ریسایکل بین وردپرس انتقال داده شد. و من نمیخوایم این پست های من دیلیت کنم، یا هر دو پست را میخوایم باشه بعدا سرش کار میکنیم. و حالا من بخوایم هر دوش ریستور کنم اینجا هر دوش انتخاب میکنم و حتی پست قبلی که دیلیت کردم رو انتخاب میکنم و این را ریستور کلیک میکنم و اپلای میکنم. اینجا پس با بخش آل پست میایم. اینجا تمام پست هایی که من دیلیت کردم پس دوباره ریستور شد و اینجا باز گرداننده شد.